اصول دی پنجاور دانشمندش کنجاور اصول دی پنجاور دانشمندش کنجاور اول خدای یکتا یعنی تکابی همتا اول خدای یکتا یعنی تکابی همتا اصول دی پنجاور دانشمندش کنجاور اصول دی پنجاور دانشمندش کنجاور اول خدا ده و بعد بر همه چیز خواده و بر همه چیز اول خدا ده و بعد بر همه چیز خواده و سوم نبی بعد نبی خدا فرستاد نبی اصول دی پنجاور دانشمندش و اول خدای یکتا یعنی تکابی همتا سوم نبی بعد نبی خدا فرستاد نبی